عرض ادب و احترام دارم خدمت دوستان عزیز. میثم خسروی هستم، در خدمتتونم با یه آموزش دیگه از سری مجموعه آموزش ریل موشن. در این قسمت میخوایم یک روش یاد بدم بهتون، روش تنبلی. خب روش مهندسی است، روش خیلی سرعتی و اوکیه. ببین ما توی کاری که انجام میدیم میادیم زمانی میذاشیم واسه اشتیارهای، البته بچه‌ها اشتیارهای خیلی خوبی رو تو سایت دانلود کردم، حتما برید استفاده کنید ازش. خب زمان میذاشیم واسه اشتیارهای و اشتیارهای میآوریم توی کار سنگین میکردیم. الان نمیخوایم این کارو بکنیم، میخوایم از اینم ساده تر کار انجام بدیم. آقا محیط رو میاری داخل. خب محیط رو میاری داخل، کاری که انجام میدی طبیعتا باید هالوژن شبیه سازی کنی دیگه، درسته؟ یک شدت نرمالی رو واسه این هالوژنا میاری تو گلوش کنترل میکنی، درسته؟ و طبیعتا حالا خب میتونم متریالش هم بده، یه شدت خیلی نرمالی هم واسه این متریال نور مخفیه میای و تنظیم میکنی، درسته؟ که اگر من بیام اینجا و مثلا توی این زاویه پس ریسینگ رو بزنم، میبینید یه همچین نور تقریبا کم و خیلی خیلی کمی رو ما توی کار داریم، درسته؟ این برمیگرده به اینکه آموزش قبلی رو دیده باشید. خب ببینید به جایی که ما اشتیارای بریم زمان روی اشتیارای غیره بذاریم، فقط یه کار دیگه اینو دیگه میتونید انجام بدید که ببینیم هم اینقدر سادهش کردم. میام توی آبجکت ها، توی لایت یا اریا لایتینگ پشت میندازم. خب این نور واسه کنترل کردن نور بیرون به داخل دیگه، درسته؟ میام اینجا توی روتیتش این رو انتخاب میکنم و 90 درجه روتیتش میکنم، درسته؟ ابعاد اندازش هم تنظیم میکنم، مثلا 2x2، درست؟ تقریبا نرماله. یک کوچولو میکشم عقب‌تر. خب شادوش هم آن میکنم، یه 10 متر هم بهش میدم، طول میدم. خب یه همچین روشنی من توی کار دارم. خب این نور بیرون به داخل خیلی اینجا روشن کرد، مقدارشو کم میکنم، اتنشنالشو. خب 6 تا 6 یا 5.5 تا. خب خوبه، تقریبا اوکی، درسته؟ یه همچین نوری توی کار دارم. میام اینجا و رنگش رو میذارم روش 6500، درست؟ میام اینجا توی لایتینگ وایت بالانس هم میذارم رو 6500. عملا من یه نور خنثی رو توی کار اومدم شبیه سازی کردم، این دو تا عدد دادم توی کار. خب درسته بچه‌ها؟ اوکی. حالا دوباره میام و یه پس ریسینگ، یه نور تر تمیز رو توی کار دارم. اما یه نکته از بچه‌ها، ببینید ما توی دوربینمون توی قسمت اکسپوژر تیک اوتو اکسپوژر رو آن داریم. این تیک رو برمی‌دارم. رفت مرد، هیچ اشکال نداره بچه‌ها. کاری که انجام میدید با اکسپوژر 5 6 هر مقداری که خواستید رو توی کاراتون میاد تنظیم میکنید. اینجا دیگه اکسپوژر کل فضایی که میگیرید یک دست داره میگیره، درسته؟ مثلا مطمئنا یه رندری میگرفتی رو به ارزم بزرگ شما پنجره، درست؟ این رندر پنجره چی میشده؟ رندر پنجره مثلا تیره تر روشن‌تر میشده. نه، اینجا میتونه خیلی راحت، ولی تیک اوتو اکسپوژر رو باید غیر فعال کنید. حالا میام اینجا امبینت داریم، امبینت رو میذارم روی 2.5. میخوام کامل فضام رو زیر سقفم حتی بیاد روشن کنه. این چقدر تر تمیز. حالا کافیه بچه‌ها چه کار کنم؟ کافیه برم توی ایمیج و یک زاویه اینجا تنظیم کنم، سرعت حرکت دوربینم یکم کنترل کنم. خب یه زاویه اینجا تنظیم کنم به این شکل، درسته؟ و رفرش بزنم، میام اینجا و سراغ فرمت، حالا اکالت عمودی میانم که اطلاعات بیشتری ببینم، یا اصلا اون 19-20 رو من میزنم، درسته بچه‌ها؟ خب توی این زاویه مثلا اوکی، تر و تمیز، آماده، همه چی اوکی واسه من تنظیم شده است. حالا میام سراغ تنظیماتش. 158 این تنظیماتی که میارم بالاتر، 256 اینم روی 8 یا همون 6 تنظیم میکنم که سایه هام چیزتر باشه، سایه های قوی تری رو داشته باشم توی کار، درسته؟ فلایت برایتنس رو میذارم روی 5، اینم روی 1.5، درست؟ میام اینجا و توی کامرا، تو ویژوال افکت کامرا یه مقدار 56 تا مثلا کنتراست بهش میدم، کنتراست هم بیشتر میکنم. RGBش رو هم میذارم مثلا روی 47%. خب چه رندر خوبی شد، عالی، تموم. همین به همین سادگی ها بچه. نورش اومدم دادم، درسته؟ خیلی تر تمیزه.
اوکی. حالا یه رندر میگیرم اینم علاوه نویز و باگ اگه چیزی داشته باشه اینا رو کنترل کنم. ببینید به همین خوشگلی به این خوشمزگی الان من این رندر رو گرفتم. بچه این هم دقت کنید، نگاه کنید وقتی شما از سمت داخل به سمت بیرون دارید رندر میگیرید و رو به پنجره دارید رندر میگیرید، این میزان روشنی طبیعیه اگر میخواید اینجا روشن ببینید، یا اینکه از نورهای مصنوعی باید استفاده کنید. این روالش، این قانونشه. حالا بقیه این کار میشه هنر کار ما. هنر کار ما در چی؟ در تنظیم زاویه دوربین. یعنی باید دل بدی به کار. خب باید به کار دل بدی و زاویه دیدهات رو بیای و چیکار کنید؟ تنظیم کنید. اوکی. برای این کارم تا میتونید عکس ببینید، تا میتونید به قول معروف رفرنس ببینید. مثلا من میام چیکار میکنم؟ میام اینجا و تو این زاویه یه دونه فریم میگیرم و میام اینجا. بذارید من اینجوری بهتره که به این شکل انجام بدم. اینو میام این قسمت که با همون تنظیمات دوربینم هم بیارم. خب اینم دیلیتش کنم. اوکی. حالا میام اینجا توی تنظیم. ببین مثلا اگه میخوام از این سوژه بگیرم بد نیست که یه سری پر کننده هم توی کار بیارم. درسته؟ تیک پارالیسم رو هم حتما فعال کنید. با فوکال بالاتری رندر میگیرم تا دی او اف هم خودش رو خوب نشون بده. خب به این شکل. درسته بچه‌ها؟ میام زاویه‌اش رو تنظیم میکنم فرضاً و بعد میام سراغ تنظیم کامera. خب دی او اف فعال. اوکی. میام دقیقا یه همچین دیوفی با تنظیم میزان اپریچر. فقط یه نکته بچه‌ها، وقتی شما دارید به صورت اتو اکسپوز رو غیر فعال میکنید، اینو حتما دقت کنید. خب این توی آموزش بعد اینو میگفتم. وقتی میاد اتو اکسپوز رو فعال میکنید، اپریچر که میبرید بالاتر، طبیعتا میزان نور دریافتی کمتری رو دارید توی کارتون. خب توی همچین کار حالتی وقتی شما این کار رو انجام دادید، اپریچر بردید بالا تا ارزم به حضورتون که میزان دی او اف رو کنترل کنید، حتما توجه کنید که برگردید اینجا و اکسپوژر کارتون رو میتونید حالا مثلا بذارید روی 7 یا 7 و ببخشید 6 و 80 مثلا. خب گرفتید به این شکل. حالا دوباره همینو میام اینجا توی این زاویه، مثلا زاویه بالا به پایین هم که خواستید بگیرید خروجی، حتما بیاد دوباره پارالیسمش رو غیر فعال کنید که از بالا به پایینا خیلی مهمه. خب این توی همچین زاویه من اینو تنظیمش میکنم. بچه سوژه‌تون باید طوری باشه که دید خوبی رو نسبت به همیشه داشته باشید. از نیر کلیپینگ پلان میتونید استفاده بکنید. خب میتونم بیام بالاتر و دوباره نیر کلیپینگ بزنم. اوکی. و به این شکل فوکالم رو یکم ببرم بالاتر. خب درسته. فرضاً من میخوام یه همچین زاویه‌ای بیام بگیرم. درست. بعد میام دی او اف و مشخص میکنم که روی این باشه یا مثلا روی این باشه. سوژه مثلا باشه این دفتره یا باشه این صندلی. آره این صندلی خوبه. خب و میام اینجا به این شکل. ببینید درسته. تمیز. حالا اینجا من میزان نوری که دارم دریافت کنم کمه دیگه. اینجا نیاز دارم که ببرنش بالاتر. 7.5 8 اصلا چیز نداره. شما یه بار که محاسبه میکنه اکسپوژر کارتون رو میتونید کنترل کنید. مثلا 7 و 8 دهم. خب این خوبه، نرماله، به نظرم جالب شد. اوکی. حالا میام اینجا و سراغ این زاویه نمیدونم محاسبه بشه. بعد میام سراغ اکسپوژرش رو میذارم مثلا روی 9. درسته. یه نور تمیز و خوشگل سفید یه دست رو دارم میگیرم توی کارم. حالا توی این کار بچه من اومدم چیکار کردم؟ وایت بالانس رو گذاشتم روی 6500. درسته. میتونم یه مقدار اینو سردترش کنم، مثلا روی 7000 هم بذارمش. ببینید چقدر خوشگل، بدون فتوشاپ، بدون استفاده از هیچ نرم افزاری، با خود توی موشه ما یه رندر کاملا رئال حرفه‌ای رو داریم میگیریم. درسته. دل بدید به کاراتون. این همون یه ذره دی او اف نگاه کنید روی اینا تاثیر میذاره، چقدر کارو طبیعی تر میکنه. درسته بچه‌ها. دل بدید به کارتون، خیلی مهمه. فقط یه نکته هم بگم بچه‌ها، ما الان توی این زاویه، خب ما توی این زاویه یه مشکلی داریم. اکسپوژرمون رو بردیم بالا. درسته. گذاشتیم روی چند؟ روی 9. این اکسپوژر رو میذارم روی 6. درست. امبینت رو اینجا میبرم بالا. دیگه 5 بالاتر نمیرم. مثلا اینو میذارم روی 7 و یا 8 8.5 یا همون 7 بذارم. میام اینجا
محاسبات اینجا اینو میذارم رو 12. خب محاسبات بیشتر میکنم. توی این زاویه بچه یه اتفاقی میفته وقتی من دارم این کار انجام میدم، یه دیتیل سایه‌ام خیلی بیشتر هضم میکنه. وقتی چیه میام اکسپوژر کار رو زیاد میکنم، درسته؟ این بدی رو توی کار من میاد ایجاد میکنه. خب بیام سراغ چی؟ سراغ ارزم به حضور شما ویژوال افکت. یکم کنتراست کار رو بیشتر کنم، مثلا 59%، درسته؟ بیام اینجا 8 و 30 دقیقه ببخشید، به اخبار 23 مثلا انگار 8 و 20. خب خوبه، خیلی خوشگل شد، خیلی ترتمیز شد، دیتیل سایه بهتری هم دارم اینجا، رو دیوارم هم مشخصه. خب رو زیر صندلی من مشخصه. ببینید چقدر خوب میتونید تنظیم کنید. یه بالانسه رو باید بیای و در نظر داشته باشی. حتما این بالانسه توی کار ما خیلی مهمه، زاویه دیده خیلی مهمه، و در عین حال بچه‌ها، در عین حال فکر کردن و برنامه‌ریزی برای اینکه دقیقاً چه کاری باید انجام بدیم. من یه روش کاملا تنبلی رو الان آوردم واسهتون، هیچ کاری نکردیم دیگه، فقط گذاشتیم بدون نور پشت پنجره گذاشتیم، علی مکه، تموم. هیچ کار دیگه ای نکردیم. با یه دونه نور پشت پنجره و تنظیم درست اکسپوژر کارمون، مثلا من توی کامera پارالیسم رو فعال میکنم، دیوفم فعال میکنم و میگم آقا مثلا شما زحمت بکش روی این تخته برو، یکم اپریچرش هم میبرم بالاتر. اپریچر که میبرم بالاتر طبیعتا نیازمند اینم که اکسپوژرش هم ببرم بالاتر، مثلا این 8.5 یا 9 حتی، نه 8.5 خوبه، درسته؟ به این شکل میام یکم دیتیل باونس جهش‌های نوریم رو هم بیشتر میکنم، مثلا 12 تا. خب و میرم سراغ دوباره لایتینگ، امبینش رو میذارم روی 3.5 تا نور با قدرت بیشتری تو فضا بتابه. به این صورت منتظر میشم تا لود بشه، تا اکسپوژرمو دقیقاً تنظیم کنم. اینم بگم که من این آموزش رو چند بار ضبط کردم تا بتونم در کوتاه‌ترین زمان ممکن بهتون نشون بدم که میتونید نور پردازی کنید و با یه آموزش خیلی کوتاه کلی نکته رو با هم دیگه کار کرده باشیم. چقدر خوب، چقدر ترتمیز، چقدر عالی دیو فرم داریم، یه دیو نرم خوشگلی رو توی کار داریم. خدا بده برکت. آقا خیلی مخلصیم. سوال پرسش پاسخ هم داشتید حتما ازم بپرسید. دمتونم گرم. کاراتون هم داره در میاد، کم کم دارم میبینم لذت میبرم. خیلی چاکریم. یا علی.